چطوری بچه‌های از جیمیکس هستم. خوش اومدید به یه لیتس پلی از گیم The Mildew Children یا Children همچین چیزایی. بچه داستان این گیم اینجوریه که مثلا اینا داخل روستاشون، داخل ویلیجشون یه طلسمی یا یه مریضی افتاده که همه میمیرن. ناگهان حالشون بد میشه، میافتن میمیرن. حالا نمیدونم از چه قراره. و اینکه این گیم من تا حالا بازی نکردم. ژانرش هم که میگم شناس شنیدم ژانر ترسناک بود. ببینیم حالا داستان از چه قراره. این دختره چه شبیه اسرائیله. میگه که داره گریه میکنه نه؟ میگه که اتفاقای بدی داخل این ویلیج افتاده و ما بریم اول یه سر به سمت قبرستون، چون که مثلا یکی از چیزاش اونجا بوده، یکی از فامیلاش یا یکی از آشناهای همین دختره که حالا ما بهش بگیم دیگه اسرائیل اونجا مرده. و اینکه این دختره طبیبشونه. Let's go. جوابی که همه ما میدیم مثلا ما معلومه لیتس مثلا ترسی از چیزی نداریم، ما میریم بزن بریم که ببینیم. این دختر نمیخوره طبیبشون باشه ها. یه کار سختیه. مطمئنی میخوای بیای؟ آروم برو ببینم پدر سوخته. پس میگه که let's do it. میگه نه من نمیام اونجا. نمیای؟ اسکول کردی چرا نمیای؟ باید بیای. دوستاشون چرا اینجوریه؟ انگار مثلا خاک مرده پاشیدن، هیچکی شاد نی، همه تو خودشونن. خب حله. میگه مسیر رو اشتباهی رفتی. بابا اصلا نگاه کنید حتی این بچه هم که اینجا داره بازی میکنه تو خودشه. اینکه بچه این مدت که غیبت داشتم به دلیلی بود که داشتم کارهای سیستم رو انجام میدادم و سیستممونم بالاخره اوکی شد. نور چقدر زیاده بود، خاموشش کنم. سیستممونم بالاخره اوکی شد. این نورم باز زیاده. و اینکه اونجا که مثلا بردم سیستم اوکی کنم یه جا واسه تعمیرات هدست و اینا، فکر کنم بتونم اینو ریمووش کنم ببرم اونجا. بتونم ریمووش کنم. اونجا چه وحشتناکه. what the fuck. رسیدیم به قبرستون. نایس. نایس قبرستونه. چیز نایس. holy shit. چقدر مرده داره قبرستونشون. به سرام انقدر نداره. اون یکی از عزیزاش نمیدونم کیش بود، کیش نبود، دبی بود. نه شوخی از شوخی مرده. و اینم که گفت من ناراحت شدم و اینا، خواست برگرده. میگه فکر کنم افراد روستان، میگه چند نفر دارم میان، فکر کنم افراد روستان. قیافش ناراحته، فکر کنم براشون مشکلی پیش اومده. اینا که میگه بذار بیام ببینم. میگه فکر کنم دنبال منن. واقعا افراد روستا بودن؟ آره افراد روستا. این چقدر شبیه فرشته ها. یه صورت فرشته. این فرشته هست. این هم اسرائیل اومدن که قشنگ اینجا با هم دیگه شاخ تو شاخ بشن، دعوا کنن، بزنن هم دیگه رو بکشن. میگه که یه مشکلی برای من پیش اومده. میگه فکر کنم بتونم مشکل تو حل کنم. بچه ها این کلمه رو خودتون بخونین. تو رو زوم کن. کلمه رو خودتون بخونید متوجه شید.
او صداهای ترسناکیش هم که الان اومد و هیچ. این صدا رو براتون زیادش کنم. فکر کنم الان صدا رو شما داشته باشین. هولی شیت، یه صداهای ترسناک. میگه آماده ای که بریم مشکل حل کنیم؟ میگه آره I'm ready. رفتن. بلک میلک. What the fuck؟ شیر مشکی؟ چی شد؟ خورد شیره رو خورد. اوه چقدر همچی سریع داره میگذره. آقا چی شد؟ کشتش قاتل. من گفتم این اسرائیله. اصلا داداش تو دستشو رو کرد. قاتل رو پیدا کردیم. نخند ببینم بابا پدر سوخته میخنده برا ما. او باید برم به ویلیج، همون روستا. ماینکرافت مگه؟ ماینکرافت رفتی به ماینکرافت داشت. پدر سوخته. او رسیدم به این دختره. کالیو چجوری میخواد تماس بگیره؟ یه سواله برام الان. اون زمانی که توی چی میگم بهش، که مثلا اسب وصل میکنن بهش، به خدا چی بود اون موقع به جای ماشین استفاده میکردن؟ گاری بود درسته؟ فکر کنم گاری بود. اون موقع هنوز گاری هم نبوده. چجوری بهش تماس گرفتی؟ برق هم نبوده. چجوری میخواستی باش تماس بگیری؟ او یه جا افتاد تو آب. چاه این بغل. او میگه که این آبای ما مسمومن. او این صدای ترسناک. ما باید روی این کلیک کنیم. این موزیک ویدیو ترسناک چیز بود یادم نمیاد. دینگ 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 دینگ. زهرمان چه صدای ترسناکیه. نه این آبایه که میگه مریض مسموم. معلومه مسموم. این چیه روش؟ پولک ماهیه چیه؟ میخوایم بخوری این آبا رو واقعا؟ عقل تو کلتونی؟ عقل ندارن. همون زهر ما با اون قیافت قاتل. همه ناراحت این میخنده. خنده مکنی. من اینجا گیر کردم. داشتون رو نجات بدیم. Let's do it. بابا آرومتر. Let's go. بچه ها همه افسرده سر لاک خوش. او یه پسر صداشون کرد. این اسرائیل صدا کرد البته. یه مشکلی داره برای چیز پیش میاد. میشه شما نه به این گفتش که میشه شما بری. اسم این دخترم ایا پیش ما بیا. او دمیج خوردیم. دمیج داریم میخوریم دیگه. نورمون کم شد. خب مثل اینکه باید بریم به اینجا. از کدوم رو بریم؟ و بریم نزدیک‌تره. او اینجا انفجار شد. نه بابا درخت. انفجار کجا بود؟ بزنین یه خودی زیادش کنم. باید بریم اینوری. اوه داریم درست. چقدر دیگه مونده برسیم؟ رسید میگه از اوه یکی اینجا حالش بد شده.
هولی شت. اون گفتش که میشه تو بری. بچه اگه میبینید که اون برم نگاه میکنم بعد دارم مثلا اینا معنی ها رو بهش میگم، اون برم مانیتوره، ادامه مانیتوره، من دارم نگاه میکنم، مانیتور دوممون اون برم نگاه میکنم، میتونم بخونم اینا رو. اوه شت، یه مشکلی پیش اومد. میگم مثلا آمده بود تو حیات به کاراش برسه و یه دفعه اینجوری شد. چه داستانای ترسناک و کریپی دارن. شب شد. اوه چه کریپیه. کریپ. خیلی ترسناکه. مثلا اینکه باید میمادیم یه داروی چیزی میگرفتیم. خوب مثل اینکه باید بریم داخل این خونه. و اینکه بچه من میگم بذاریم بقیه‌اش برای پارت بعدی. مرسی که تا اینجا ویدیو با ما همراه بودین. لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره. عشقای منی. ماچ به کلتون.